اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. پیغام برای جوانها هسته. جوانهای عزیز، 5 تربیت را شما ضرورت دارین که اینا را اداپت کنین و این تربیت را اختیار کنین. یعنی شما 5 تربیت نیاز دارین. و مو اگر توخ کنی منی تاریخ کربلا علی اکبر علیه السلام این 5 تربیت را داشتک. مالک از این 5 تربیت بود. یک، خداشناسی بسیار ضروری است. ایدئولوژی خو باید شما مضبوط کنین، جهان بینی خو شما باید مضبوط کنین. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در برای از چیز بسیار زحمت کشید. برای از خداشناسی در مکه روبرو شد به کفار مکه، به قریش مکه، بسیار زحمت کشید که تا این مسئله منی مسلمانان جا بافته که مردم باید خداشناس شونه و جوانها خصوصا خداشناس شونه. حتی مسئله خداشناسی قدر اهم است. اگر مادر پدر انسان بگه که تو خداشناس نباش، تو خدا را لک کو، تو ملحد شو، تو ایتیست شو، دیگه اونجی مگه تو باید گبی مادر پدر خو گوش نکنی. یک تربیت. دوم تربیت اخلاقی است که هم والدین باید طرف جوانهای خود توجه بده، به طرف اولادهای خود توجه بده و هم جوانها به طرف مسائل اخلاقی توجه بده. هر جایی که تربیت اخلاقی برایش کلاس گرفته موشه، برایش پیغام داده موشه، یا از طریق سوشال میدیا اگر گفته موشه، یا ایگو ماه محرم موشه یا ماه رمضان مبارک موشه که است مختلف پروگرام های ونسا که تربیت نکات اخلاقی بیان موشه. شبهای جمعه هست شما طرف از این چیز توجه بدین. هر جایی که دعای کمیل هست شما از وقت خبور کنین، از زنی من از لبی تره، از لبی نالی، از پیش فیسبوک و از پیش تی وی، از گیم زون خود خبور کنین. گوشه دعای کمیل میشه بورین اونجا طرف دعای کمیل گوش کنین، اما اخلاق خود کسی طرفش توجه بدین. بسیار ضروریه برای معاشرزم و تربیت اخلاقی بسیار ضروری است. والدین باید از ابتدا اولادهای خود صداقت درس بده، اولادهای خود راستگویی درس بده، اولادهای خود از غیبت، از پلیدی ها، از صفات رذیله اینها را که دور کنه اینها را یاد بده. بریزنه پروگرام باید داشته باشه. ما امروز میگن که نه والدین طرفش نه چیز توجه داره، نه خودی جوانها طرف از چیز توجه داره. دیگه ای دو. سوم تربیت اجتماعی. مو میگن در من اجتماعیزمو روابط اجتماعی بسیار کم است. عیادت مریضا، صله رحم و کدیگ دیگه خو اظهار محبت، اظهار همدلی این ختم شده تقریبا. لذا تربیت اجتماعی جوانها بسیار ضرورت داره. ای 3-4 تربیت علمی. هر شبهه‌ای که در ذهن شما مایه، هر سوالی که نسبت به دین، نسبت به احکام دین، نسبت به تعلیمات اسلامی، نسبت به اصول عقاید، شما اونجا بورین از او شبههایی که در ذهن شما، سوالهایی که در ذهن شما جوابی پیدا کنید. علما هست، سنتر است، مدرسه علی ابن ابی طالب علیه السلام، آقای کاظم بهجتی است، فاطمیه سنتر، اسلامیک سنتر است، آقای الاثنین است، آقای سید احمد موسوی امام بارگاه بلدستانی است. دیگه علما اونها که درو زحمت میکشن، خب پس نه بورین علم حاصل کنین. واقعا امروز چقدر جای افسوس است که تربیت علمی هم دنیوی مو پسمانده، هم معنوی پسمانده. علمی سنترایزم و لنگوی سنترایزم و دختربازی و فنفیر و گانا و دانس وغیره، امو ایوری چی تعلیم در منی سوسایتیزم بسیار کم است. بسیار کم افراد ها در منی سیاسی مورد امتحان میده و کامیاب میشه. و همیتر در دیگه فیلد ها از اون طرف تربیت علمی که معنوی که واقعا بسیار ضروری است نسبت به ایدئولوژی خو، نسبت به عقاید که به خدا چر وجود داره، کائنات کی در وجود آورده، شبهاتی که در دین در وجود داره، شبهاتی که از لحاظ تاریخی در وجود داره. خب ما باید برم اینها را هم شبهایش که پیدا کنیم. امامت شناسی یک کلانترین صفت علی اکبر علیه السلام امامت شناس بود، امام شناس بود. یعنی فقط در ذکری بابیش بود، زیر رکاب بابی خو بور جنگ کنه، نه زنی من به عنوانی که ای امامی از مست امام وقتی است مست آمد در کربلا جان خو قربان کدک. اموتر ابوالفضل عباس علیه السلام، اموتر حضرت قاسم علیه السلام. دیگه مو باید معیارها را باید در دست خو بیری، معیارها را. ای 4 5 که آخری تربیت سیاسی است که دین سیاست جدا نیه. این سلوگان را باید مو برایش خط بطلان بزنی. جوانها باید خط بطلان باید بزنه، لیکن برایزی باید مطالعه داشته باشه. باید
این نکته را توجه داشته باشه که همونطور گفتم حضرت علی اکبر علیه السلام که کربلا وارد میشه به عنوان یک بینش و فکری سیاسی وارد کربلا شدک در منیز قافله شریک شدک و همینطور دیگه افرادها اینها آمدن که اگر در من قافله امام حسین در قافله عشق شامل شد پیغام سیاسی را در میداد که دین سیاست جدا نیست، سیاست از دین جدا نیه. این تربیت بسیار ضروریه که در منیز صحنه‌های سیاسی باید متوجه باشی، در زمان الیکشن باید متوجه باشی، در زمان انتخابات باید متوجه باشی، در من کالج و یونیورسیتی خو جوانها باید متوجه باشه، دنیا را باید طرفش توجه کنه که در دنیا چی چنجینگ سیاسی چنجینگ ها درو شده رهیه، خارجه پالیسی ممالک ها کیست چی است، مفادات ممالک ها چی است، کالمز و غیره بخوانن و آگاهی پیدا کنن چون این پیغام دین است، این پیغام اسلام است. امیدوارم که 5 تربیت را که خدمت جوانها گفتم اینا را حتما شما گوش مونین و حتما برشی کار مونین و حتما اینا را منی خو اپلای مونین ادابت مونین این پیغامات را. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.